درود دوستان عزیزم، بهار عسگری هستم با قسمت دوم آموزش که قراره دیواره ها رو با هم ببافیم و همچنین این قسمت بالا کلی نکته داره و بافت این قسمت تکنیک جالبی داره که بهتون آموزش دادم. حتما تا انتها آموزش رو ببینید و عکس کار خوشگلتون رو هم برای من بفرستید. برای این بافت به صورت کلی بافت کفی و دیواره حدود 300 تا 320 گرم نخ نیاز دارید برای نخ رافیا و یک کلاف هم نخ پولکی من داشتم که متراژش اگر اشتباه نکنم یه چیزی هول و هوش 200 متر تا 250 متر هستش و در نهایت رج آخر برای من کم اومد این قسمت، ولی خب بافتمش دیگه، میخواستم بافتش رو تموم بکنم. خلاصه که یه بافت بسیار جذابه، حتی شما میتونید بدون پولک همین بافت رو بزنید. این پولکش سلیقه‌ای هست، من چون خیلی کارهای پولکی نداشتم و پولک یکی دو سال خیلی ترند شده، دوست داشتم یک کار متفاوت رو هم بهتون آموزش بدم و توی ویدیو اول گفتم من چالش هایی داشتم برای پولک ها که پولک هاشو قیچی کردم، درشتاشو و پولک ریزاشو نگه داشتم. قلابی که استفاده کردم قلاب شماره 3.5 هست. قسمت اول رو حتما ببینید چون بافت کفی رو آموزش دادم و توی قسمت دوم کامل آموزشش رو در خدمتتون هستم. یادتون نره این کانال رو حتما به دوستاتون معرفی کنید، سابسکرایب بکنید و عکس کار خوشگلتون رو برای من بفرستید. بریم آموزش رو با هم استارت بزنیم، البته ادامه آموزش رو. خب عزیزان، من باف رو تا اینجا انجام دادم و از این قسمت که ما به صورت بدون افزایش باف رو زدیم تا این قسمت من براتون اندازه میزنم که ببینید چند سانت شده. 12 سانت شده. خب و حدودا 16 رج برای من شده. حالا این بسته به نوع نختون، ضخامت و سفتی و شلی دستتون متغیر میتونه باشه. خب حالا بریم بافت قسمت وسط کیف رو انجام بدیم که یه بافت بسیار آسونه. فقط اینکه چون پولک داره کار یه مقدار و حواستون باشه که بافت رو تمیز بزنید. خب من کار رو کجا تمام میکنم؟ در امتداد این پایه. ببینید در امتداد این وسط بافت این بافت رو اینجا تمام میکنم. خب برای اینکه قسمت وسط کیف رو ببافیم و ما بافتمون متمایز بشه، بعد از اینکه به این قسمت در امتداد، حالا که این ور اون ور اصلا اشکالی نداره، وقتی رسیدم به این قسمت بست میزنم و بافت جدیدم رو شروع میکنم. خب ببینید بچه ها، برای بافت ابتدا 3 تا زنجیره میزنیم که معادل یه پایه بلند به اضافه یه دونه زنجیره. در حالت عادی ما برای پایه بلند 3 تا زنجیره میزدیم، ولی قد بافت پایه بلندمون به اندازه 2 تا زنجیره است چون نخمون ضخیمه. پس من 3 تا زنجیره میزنم که این 2 تا میشه یه پایه بلند، این هم یه دونه زنجیره. یه دونه پایه رها میکنم و توی پایه بعد یه دونه پایه بلند میبافم. ببینید پایه رها شد و توی پایه بعد پایه بلند رو میبافم. خب حالا یه دونه زنجیره میزنم و توی این پایه رو رها میکنم و توی پایه بعد از این پایه که رها میشه یه دونه پایه بلند میبافم و این بافت تا انتها تکرار میشه. ببینید بافتمون به این شکل در میاد. این 2 تا زنجیره میشه پایه اول، چون یه ذره اینجا برجستگی هم داشت اینجوری بود، برای همین با 2 تا زنجیره این قسمت رو صاف میکنیم. یه دونه زنجیره هم که برای فضای بین پایه ها هست در نظر میگیریم و بعد شروع میکنیم یه دونه پایه بلند، یه پایه رها و یه دونه پایه بلند میبافیم، بینش هم زنجیره میزنیم که ببینید اینجا این پایه رو رها میکنم و اینجا پایه بلندم رو میبافم. من این نخو رو قطع کرده بودم که بخارش بدم. در خدمتتون عرض کنم که حتما بعد از اینکه این قسمت رو بافتید بخار بدید که بعد راحت تر بتونید ادامه باف رو انجام بدید. من میخواستم راحت تر بخار بدم، نخم رو قطع کردم. حالا اینها رو اینجوری اصولی نیست که من اینطوری گره زدم، بعدا اینا رو باز میکنم، میخوام هوا تاریک نشه آموزش رو ضبط کنم و اینو درست میکنم. خب ببینید بچه ها، پای بلند بافتم، یه دونه زنجیره میزنم، حالا میرم توی این پایه رو رها میکنم، توی پایه بعدیش و پایه بلند رو میبافم.
به این ترتیب. این خیلی دیگه بافتش آسونه. خب فقط باید حواستون به پولک ها باشه. ببینید بافت به این شکل در میاد. خب یه دونه زنجیره میزنم، یه پایه رها میشه و توی پایه بعد یه دونه پایه بلند میبافم و به این ترتیب. ببینید این باف رو تا انتها، تا اینجا انجام میدم. به انتهای رج رسیدم. ببینید بچه ها اینجا یه دونه پایه اینجا اضافه اومد، همون بستی بود که من زدم. حالا اگر اینجا پایه نداشتید و 2 تا پایه داشتید میتونید یکم زنجیره آخر رج رو بزرگتر بزنید که بتونید وصل کنید به این پایه ابتدایی رج که از 3 تا زنجیره تشکیل شده بود. زنجیره اول و زنجیره دوم به عنوان پایه بلند و این زنجیره هم فضای تک زنجیره است. خب حالا من میام به زنجیره دوم بست میزنم به این صورت، این شکلی بست زدم. خب حالا میخوام بافتم رو شروع بکنم. مجدد ابتدای ببینید بچه ها حتما این کار باید بخار بخوره و چون من نخ رافیام یه نخ تقریبا درشت بود، نه خیلی نازک نه خیلی درشت و این نخی که دارم باش باف میزنم هم تقریبا نسبت به اون ضخامت اصلی که طراحی کرده یه ذره درشت‌تر هستش. برای همین کارم یه ذره‌ای آهاردار میسته و باید حتما بخار بخوره. خب من الان میام و ادامه بافتم رو میخوام برای رج دوم داشته باشم و 3 تا زنجیره میزنم که معادل 2 تاش معادل یه دونه پای بلند اینجا هست به اضافه یه دونه زنجیره که فضای تک زنجیره رو تشکیل میده. اینجا دقت کنید ما باید روی پای بلند ها پای بلند ببافیم. در حالت عادی ما قلاب رو اینطوری وارد میکنیم. ببینید اینجوری وارد میکنیم و باف رو میزنیم. برای اینکه بافتمون زیباتر محکمتر بشه میام و قلاب رو ببینید این حلقه که اینجا هست وی شکله، قلاب رو توی این وی وارد میکنم. ببینید توی وی وارد میکنم و عملا توی پیچ اون 2 تا لوپ آخری که با هم یکی میکنیم این وارد میشه. خب اینجا وارد میکنم، به جای اینکه اینجا وارد بشه میاد توی این وی که اینجا هست و قلاب رو اینطوری وارد این وی میکنم. همین تنها نکته‌ای که میتونم بهش اشاره کنم برای ادامه بافتتون همین هست که اینجا قلاب رو وارد نکنید برای اینکه بافت منسجمتر و زیباتری داشته باشیم. توی ببینید این مرحله‌ای که مرحله دوم هست اینجا تو این بعدن رج بعد باید وارد بشه. خب یه دونه زنجیره میزنم، زنجیره های بین این پایه ها رو فراموش نکنید. خب مجدد به جای اینکه اینجا وارد کنم قلاب رو توی جایی که بهتون نشون دادم ببین دقیقاً میفته اینجا. رج بعدی بهتون نشون بدم اینو که این دوتا رو که با هم یکی میکنید، این دوتا رو با هم یکی میکنید و این حلقه‌ای که اینجا هست قلاب رو وارد میکنم. ببینید تو رج بعدی اینجا وارد میکنم، نه این زیر این فضا وارد نمیکنم. خب برای چند رج من این باف رو انجام میدم. به انتهای رج که میرسم بست میزنم روی زنجیره دوم و مجدد دقیقاً همین باف رو تکرار میکنم. ببینید این بافت خیلی منسجمتر و محکمتر میشه برای اینکه روی پایه بخواد سوار بشه این فاصله طوری نباشه که اینجا سوراخ ایجاد بشه. این باف خیلی پترن رو محکمتر و منسجمتر میکنه. من چند رج اینو میبافم و برمیگردم میزان بافتم رو بهتون میگم. بخارش هم حتما بدید و اینکه من چون خیلی این نخم پولکای زیاد بود درد سر شده دارم دونه دونه این پولک درشتا رو میچینم که پولکای ریز فقط تو این قسمت بیفته چون خیلی دوست نداشتم شلوغ بشه. این قسمت پایینش کمی تعداد پولکایش زیادتر شد. میخوام این تیکه خلوت‌تر باشه که کیف خیلی شلوغ نباشه و پترنی که دارم باف میزنم خودش رو نشون بده و فقط این پولک ریزا اینجا هستش و بافتم رو هم راحت تر میکنه چون که این پولک درشتا بین باف گیر میکنه و نخاش یکم آویزون میشه. برای همین یکم دردسر دونه دونه باید اینا رو باز کنم. دوستان نازنینم من باف رو تا اینجا اجرا کردم و برای من 11 رج شد این قسمت. 2 4 6 8 9 10 11 تا رج اینجا باف زدم و بعد تقسیم بندی رو انجام دادم.
اول متر بکنیم ببینیم کار من چند متر شده. من کلا نخی که استفاده میکردم نه خیلی ضخیم بود نه خیلی نازک، تقریبا مدل متوسط روبه ضخیم بود نخم. حالا بعضی از نخها هستن از این ضخیم‌تر هم هستن یا بعضیاش نازک‌تر هم هستن. پس ضخامت نخم یه مقدار توی شکل بافت تغییراتی رو ایجاد میکنه و نتیجه نهایی ولی خب روی هم رفته کار قشنگی میشه. خب من تقسیم بندی رو انجام دادم که قبلش متر میکنی و بعد این قسمت ها رو براتون میگم که چه کار بکنید. ببینید دوستان نازنینم، از اینجا بخوام متر کنم تا این قسمت 13 سانت شده برای من. خب تا 15 سانت هم میتونم برم ولی نخم کم میاد، برای همین تا همینجا بر من اوکی. و بعد از اینجا بخوام از قسمت این رجب حساب بکنم، قد کیف من 25 سانت شده. خب قد کیف من از این رجی که من بافت دیواره رو شروع کردم تا بالا 25 سانت شده. میتونم یکی دو رج دیگه هم بافت بزنم اما چون نخم کم میاد همینجا متوقفش میکنم. خب شما تعداد پایه هاتون احتمال خیلی زیاد با تعداد پایه هایی که من توی بافتم دارم متفاوته، چون دست بافت ها نسبت کفی که در نظر گرفتید و تعداد دونه هایی که توی قسمت ابتدایی در نظر گرفتید و بافتید بسته به نوع قلابتون، نوع دست بافتتون و همچنین ضخامت نختون با من احتمالاً متفاوت باشه. اگر تعداد دونه ها شبیه تعداد دونه هایی که من دارم باشه خب میتونید شبیه من تقسیم بندی کنید، اما تقسیم بندی به این صورت هستش که شما از این قسمت پایین همون رج اول میتونید توی این گوشه بیاین و این پایه کناری رو در نظر بگیرید به این صورت و تعداد بخش هایی که ما اینجا فضاهای تک زنجیره داریم این طرف و اون طرف باید هم اندازه هم دیگه باشه، یا اینکه کار رو کامل تا کنید و این گوشه ها رو به دست بیارید، اما قبلش حتما قبل از اینکه مارکر بذارید یا مارکر بذارید بشمرید که دو طرف هم اندازه هم باشه. ما بافت این قسمت رو باید یه بخشی از این طرف و یه بخشی از این طرف رو ببافیم بیاد بالا، اینطوری این طرف هم به این صورت بیاد بالا و این فضا بافت نمیخوره، فقط در نهایت یک رج دور بافی داریم. خب برای اینکه این قسمت رو مشخص کنید شما میایین این قسمت ها رو هم اندازه هم اینجا این گوشه و این گوشه رو در نظر میگیرید و از اینجا تا اینجا میشمرید. من برای این قسمت 31 فضای تک زنجیره‌ای دارم، این طرف هم 31 فضای تک زنجیره‌ای دارم. اومدم وسط ترین پایه رو مشخص کردم، این طرف 15 تا این طرف 15 تا، اینم پایه وسطه. اینجا رو کاری ندارم، من فقط این مارکر رو گذاشتم که وسط کار مشخص بشه. اینجا هم دقیقاً همین کاری که این طرف انجام دادم رو انجام دادم. این قسمت بافتمون که میخواد خالی باشه بسته به خودتون داره که این قسمت رو چه فضایی در نظر بگیرید. میخواین این قسمت خالی کمتر باشه یا حالا بیشتر باشه. من حدود این تیکه رو 14 تا فضا یا 15 تا فضا در نظر میگیرم و چون تعداد این فضاهای تک زنجیری توی این قسمت فرد هست این رو فضای مرکزی در نظر میگیرم و بعد از این طرف و این طرف میام این فضاها رو 7 تا شمردم و ببینید 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 و 15 تا فضا برای این وسط در نظر گرفتم. حالا اگر تعداد این فضاها برای شما زوج بود میتونید این وسط 14 تا پایه و فضا در نظر بگیرید، اشکالی نداره، زوجی فردی خیلی تأثیری نداره و تقریبا 14-15 تا فضای تک زنجیره برای این قسمتی که خالی بمونه اوکی هستش. حالا همونطور که گفتم بعضی دوست دارن این قسمت خیلی باریک باشه ولی اینو در نظر بگیرید که اگر کسی بخواد اینو رو دوشش بندازه خیلی خفت نشه و این فضایی که برای وارد کردن دست و بازو توی این فضا هست راحت باشه. حالا اگر کسی خواست به صورت دستی بگیره اون داستانش جداست. خب پس این از تقسیم بندی که ما انجام میدیم. حالا باید نخمون رو ببینید بچه‌ها روی پایه بیام و به جای اینکه اینجا بیام ما بافتمون رو همونطور که بهتون گفته بودم توی این
گندمی اینجا وارد میکنم. پس زیر این گندمی که مارکر گذاشتم یه ذره میرم پایین تر، دقیقا همون جایی که من بافتم رو باید انجام بدم. و یه بافت بسیار آسون رفت و برگشتی داریم، مثل بافت این قسمت بافتمون هست و خیلی فرقی نمیکنه با بافت پایین، ولی خب چون رفت و برگشتی هست من 2 رج بهتون بگم، شما دیگه به راحتی میتونید این بافت رو انجام بدید. خب من همونطور که گفتم نخم شاید کم بیاد دیگه، باید تا آخر هی انرژی بفرستم این نخ کش بیاد، ولی خب این تیکه رو بهتون آموزش بدم دیگه خیالم راحتی که به شما آموزش رو دادم. خب ببینید بچه‌ها، من میام نخ رو وصل میکنم و اینجا 3 تا زنجیره میزنم. خب همون معادل یه دونه پای بلند و یک فضایی تک زنجیره هستش. خب این نخ‌ها رو هم لابلای بافتم مخفی میکنم. بعد میام توی پای بعد و دقیقاً همین پترنی که داشتیم توی گندمی قلابم رو وارد میکنم. خب به این صورت و تا روی این بخش، این مرکز رو دیگه کاری ندارم، به این اصلا کاری ندارم. خب بعد به این بافت این هم گوشه کاری ندارم و این مارکرها رو اصلا لازم نداریم. حتی اینها رو هم میتونید بردارید چون مرکز رو مشخص کرده بودم. وقتی این تیکه ها رو بافت بزنم اینها دیگه لازم نیست، فقط مارکر ابتدای رج، انتهای رج، ابتدای رج و انتهای رج. اینو انجام میدم بچه‌ها تا برسم به اون مارکر و بافت پای بلندم رو در نهایت توی اون مارکر اونوری هم بزنم. بعد کارو باید برگردونم و همین بافت رو مجدد تکرار کنم. 7-8 رج یا 9 رج، این بستگی داره که شما دلتون بخواد این فضا چقدر بلند باشه. این بافت رو میزنید به صورت رفت و برگشت. خب من اینو تا انتهای رج برم، بافتش رو انجام بدم، بهتون نشون بدم. خب ببینید عزیزان، من دارم به انتهای رج نزدیک میشم. خب و آخرین پایه روی این مارکر رو بر میدارم و دقیقاً توی این قسمت وی شکل قلابم رو وارد میکنم و آخرین پایه رو میبافم. خب اینجا دیگه بست و اینا در کار نیست، 3 تا زنجیره میزنم و کار رو بر میگردونم. این 3 تا زنجیره معادل یه دونه پایه بلند به اضافه یه دونه زنجیره هست. کار رو بر میگردونم و شروع میکنم. ببینید دوباره همین باف رو تکرار میکنم تا برسم به این قسمت. روی این دومی زنجیره پای بلند آخر رو میبافم، دوباره 3 تا زنجیره میزنم، کار رو برمیگردونم و بعد روی این پای میام شروع میکنم همین بافت رو انجام دادن. دیگه این خیلی آسونه. حالا بهتون بگم، ببینید از پشت هم که ما بافت رو میزنیم حتما به جای اینکه توی این گندمی وارد بکنید میاین و توی این فضایی که اینجا هست، ببینید اینجا دقیقاً همون جایی که اگر از این طرف میخواستم بافت بزنم قلابم رو وارد میکنم. پس این مسئله رو مد نظر داشته باشید. خب اینجا 3 تا زنجیره زدم که معادل یه پای بلند و یه دونه زنجیره است. بعد میام نخو میندازم پشت قلاب و همونطور که گفتم همون جایی که باید قلاب رو وارد بکنم به خاطر اینکه بافتم منسجم تر و یک دست تر بشه. خب این رو بافتم، یه دونه زنجیره میزنم و توی این فضا میام و قلابم رو وارد میکنم و پایه بلند رو میبافم. نخم گیر میکنه به پولک بزرگا. خب زنجیرش رو هم زدم، باز دوباره میام توی این پایه، ببینید اینجا و بافتم و همینطور ادامه میدم. 7-8 رج میتونم بافت بزنم. اینجا سلیقه‌ای هست بچه‌ها که شما میخواین چند رج بافت بزنید، ولی خب 7 تا 8 رج تقریبا برای سایز کیفی که من دارم استاندارد هست. اون طرف هم دقیقاً همین کار رو میکنید. ببینید من از اینجا اومدم برای این طرف نخ وصل کردم و شروع کردم به بافت، چون راه دستم به اون طرفه. برای این طرف از اینجا میام نخ وصل میکنم و رفت و برگشتش رو انجام میدم و این طرف که هم اندازه شد. ببینید تعداد پایه هامون توی هر رج حفظ میشه، هر پایه رو پایه رج قبل. اینجا کاهش و اینها نداریم، روی هر کدوم از این پایه ها مستقیم باید بافت بزنیم از اینجا.
ابتدای رج با 3 تا زنجیر است که اگر بخوام دوباره در انتها اینجا بافتم و بزنم توی برگشت، اینجا که بافت زدم یه دونه زنجیره میزنم و روی زنجیره دوم مجدد پای بلند رو میبافم که این فضای تک زنجیره اینجا حفظ بشه. خب رفت و برگشت اینو میبافید و تمام. نختون رو قطع برای قسمت دوم قطع نمی کنید. برای قسمت اول نخ رو قطع میکنید، اینجا نخ وصل میکنید و بعد بافت رو انجام میدید، چون که میخوایم یک دور بافت پای کوتاه رو ببافیم. اگر راه دستتون به همون طرف باشه که کارتون تموم شده، نخ رو قطع نمی کنید. اگر راه دست در انتها دیدید نه برای پای کوتاه زدن دور تا دور راه دستتون متفاوته، میتونید نخ رو قطع کنید که حالا بهتون میگم اون چیز خیلی پیچیده و سختی نیستش. من اینو میبافم بچه، اون طرفم میبافم و بعد بهتون میگم که چطور بقیه بافت رو انجام بدید. خب دوستان نازنین، من بافتم رو تموم کردم. رج آخر نخ پولکیم تموم شد و الان اینجا ببینید من اینجا بافتم و تموم کردم و میخوام دوباره بیام و بافت جدید رو استارت بزنم. خب ببینید من میخوام یک دور بافی بکنم، دور تا دور تمام این بخش ها رو پای کوتاه ببافم که کار مرتب بشه. و من اینجا 2 4 6 رج باف زدم، این طرف هم 6 رج بافتم. پس این ارتفاع این بخش به خودتون بستگی داره. برای من این ارتفاع شده تقریبا 9 سانت. خب شما تا 10 11 سانت هم دلتون بخواد میتونید این بخش رو باف بزنید. من چون نخم دیگه نخ پولکیم تموم شد، حالا بهتره که ضخامت نخ توی همه بخش ها یکسان باشه. ببینید این رج آخر من هم نخ پولکی نداشتم، تموم شد، ولی میخوام بافت رو تموم بکنم و ضبط آموزش رو تموم بکنم. برای همین من میام و با همین نخی که دارم یه ذره شلتر میبافم که کارم جمع نشه. خب اینجا یه زنجیره زدم، توی فضاهای تک زنجیره یه دونه پای کوتاه میبافم و روی این پای بلندها یه دونه پای کوتاه میبافم. ببینید به این ترتیب یه دونه پای کوتاه و یه دونه پای کوتاه. پس توی تمام این فضاها یه دونه پای کوتاه میبافم که لبه کارم منسجمتر و محکمتر بشه. حالا شما اگه مدل های دیگه این بافت رو بلد هستید میتونید از اون مدل هم استفاده کنید. خب من این نخ رو گره داره، گرهشو باز کنم چون لبه بافته خیلی مهمه که تمیز باشه. خب ببینید من اینجا یه مرحله از بافت رو با این نخ انجام میدم و با نخ جدید جمعش میکنم و بعد اضافه نخ رو لابلای بافتم مخفی میکنم. اینجوری خیلی تمیزتر از اون مدل گره هاست. خب پس قرار شد که توی این بخش تمام پای بلند ها یه دونه پای کوتاه روش خورده بشه و توی فضای تک زنجیره یه دونه پای کوتاه و پای کوتاه رو به صورت عادی بزنید. یعنی این گندمی اینجا هست، ببینید قلاب رو به صورت عادی وارد کنید، راحت تر است. خب به این صورت اینطوری دور تا دور باید این باف رو بزنیم تا اینجا. خب توی این بخش ها، توی قسمت هایی که این کناره ها هست، ما توی این فضاهایی که قد پای بلندمون هست 2 تا پای میبافیم و توی این رج ها اینجا یه دونه پای کوتاه میبافیم، اینجا هم یه دونه پای کوتاه. پس اینجا 2 تا پای کوتاه، اینجا یه دونه، 2 تا یکی، 2 تا یکی. ولی توی بخشایی که اینجوری هست و اینطوری هست بافتمون و فضای تک زنجیره داریم، توی فضای تک زنجیره یه دونه، روی پای بلند هم یه دونه پای میبافیم. من اینو انجام میدم. ببینید اینجا رو پای بلند بافتم، توی فضای تک زنجیره بافتم و انجام میدم و روی پای بلند. خب به این ترتیب اینجوری. خب و تا اینجا این باف رو انجام میدم. توی قسمت هایی که این قسمت ها هست، چون که ما ابتدای رج اینجاها، چون که ما ابتدای رج 2 تا زنجیره زدیم و قد کار به اندازه قد یه دونه پای بلند هست، تو این فضاها باید 2 تا پای کوتاه ببافیم.
ولی توی فضاهایی که تک زنجیره زدیم و بعد پای بلند زدیم باید یه دونه پای کوتاه تو اون فضای تک زنجیره ببافیم. من تا آخر اینو انجام میدم، قسمت رو هم بهتون بگم، به راحتی میتونید دور تا دور رو خودتون ببافید. در رابطه با دسته‌های کیفی توضیح خدمتتون بدم که شما میتونید دسته کیف رو خودتون ببافید. مدل‌های مختلف دسته کیف رو هر کدوم بلد هستید و سلیقتون میخوره میتونید باف بزنید. میتونید از دسته‌های چرمی استفاده بکنید، حتی میتونید از این دسته‌های چوبی که شبیه بامبو هست استفاده بکنید. ولی خب اینکه دقیقاً سایز این فضا براتون در بیاد یا نه اون خودش داستانه و من احتمال خیلی زیاد دسته چرمی استفاده میکنم و بعد ببینم دسته چرمی که بهش بخورم دارم. ابتدای ویدیو رو چون آخر ضبط میکنم همیشه مشخصه که من چی استفاده کردم، ولی الان در حال حاضر نمیدونم که دسته چرمی دارم که به این بخوره یا نه. و ببینید بچه ها، من اومدم اینجا رو پای بلند که باف زدم این فضای تک زنجیره رو باف میزنم. خب برای اینکه منسجم تر هم بشه میتونم اینجوری رو زنجیره قلاب رو وارد کنم وسط زنجیره که بافتم منسجم تر بشه. خب و حالا توی این فضا میام و 2 تا پایه کوتاه میبافم. ببینید 2 تا پایه کوتاه. پس توی این قسمت من 3 تا پایه کوتاه دارم که یه دونش رو زنجیره و 2 تا توی این فضا بافته شد. حالا روی این بخشی که اینجا پایه دارم یه دونه پایه میبافم که در امتداد این فضا هست و توی این فضای خالی 2 تا پایه میبافم، 1 و 2. ببینید اینطوری بافتم منسجم تر میشه. خب توی این بخش یه دونه پایه میبافم و توی این فضا 2 تا پایه میبافم به این شکل و این باف رو انجام میدم. اینجا 2 تا پایه رو که بافتم بعد میام رو پایه بلند اینجوری، ببینید اینجا یه دونه میبافم، هم بعد تو فضای تک زنجیری یه دونه پایه 1 1 1 1 اینو ادامه میدم مجدد. اینجا 2 تا پایه یه دونه، 2 تا یه دونه، 2 تا یه دونه تا برسم اینجا باز مجدد اینجا 1 1 1 1 اینجا 2 1 هست و اینجا هم 1 1 هست و اینجا هم 2 1 هست و در نهایت هم اینجا باید بست بزنم و بست مخفی رو هم که بهتون آموزش دادم. حالا من تا اینجا برسم یه بخارش بدم و بعد انتخاب بکنم که چه دسته‌ای میخوام برای این در نظر بگیرم. ببینید بچه‌ها بافتش خیلی خوشگله، خیلی زیباست. حتما اینو ببافید. من به این انتها برسم ببینم به چه شکل میشه. آیا دسته کیف خوشگل دارم که بهش وصل کنم یا نه. بست مخفی رو هم که بهتون بگم دیگه شما به راحتی میتونید کیف خوشگل تو هر رنگی و تو هر سایزی که دلتون بخواد باف بزنید. خیلی خوشحالم که این بافت رو در اختیارتون گذاشتم. حتما این کانال رو بچه ها سابسکرایب کنید، حتما به دیگران هم معرفی بکنید. آموزش هایی که در اختیارتون میذارم سعی میکنم آموزش هایی باشه که با کیفیت باشه و شما چیزی ازش یاد بگیرید. نقشه خوانی هم که توی پلیلیست نقشه خوانی براتون سیف شده، میتونید از صفر نقشه خوانی رو ببینید. 3 جلسه با احتساب این جلسه کفی من براتون نقشه خوانی رو گذاشتم که حتما ببینید. اینطوری خیلی راحت میتونید قلاب بافی رو به صورت حرفه‌ای ادامه بدید. خب من برسم به اون قسمت برمیگردم. خب دوستان نازنینم، من به آخرین پایه رسیدم. بافتمو که انجام میدم این نخ رو اینجوری در میارم و این پایه که پایه اولم بود رو رها میکنم، از پشت قلابم رو وارد این پایه میکنم، این نخ رو در میارم از اینجا به این صورت و بعد میام از پشت این حلقه‌ای که این نخ ازش در اومده، خب لوپ پشتی و لوپ سوم اینجوری ببینید باید این 2 تا لوپ از اون طرف، ببینید این 2 تا لوپ از اون طرف قلاب رو وارد کنم و این نخ رو از اینجا در بیارم. خب
این از بست مخفی که ایجاد شد. خب نخهای اضافه هم میتونید لابلای باف مخفی کنید یا اضافه نخهایی که قسمت های انتهاییش مونده رو کامل بچینید. خب وقتی که این کار کردید حالا باید ببینید بافتمون خیلی خوشگل شد. اینجوری بخارش حتما بدید و من بندی که پیدا کردم دم دستم بود از این بنداست. میخوام اینو بدوزم بهش، حالا یا از اینجا. البته 2 تا بنده که خودم اینو باید کات کنم، یه ذره اندازش رو مشخص بکنم برای این. و ببینید این از این بنداست، اینو اینجوری برش میدم، بعد پانچش میکنم، این تیکش رو میدوزم. این تیکه هم که اینجوریه. یه دونه دیگه هم دارم دقیقا مثل این، از اون طرف این کار رو میکنم. اگر دلتون بخواد اینم ست ایناست، میتونم این رو هم اینجا بس بکنم که این کیف کامل یه قفل داشته باشه و همه اینها دوختنیه بچه. خیلی راحت میتونید با نخ محکم اینا رو بدوزید که در نهایت یک کار خیلی زیبا داشته باشید. این سوراخ ها رو من احتمالاً بینش دوباره پانچ میکنم که بتونم محکمتر این رو دوخ بزنم. حالا تا تنظیم کردن این فکر کنم تا اینجا خوب باشه. تنظیم کردن این بخش و اینکه اینو چقدر کات کنم و اینها یکم باید روش بذارم خوشگل ببینم به چه صورت هست. و در نهایت اینها هم دوختنیه، راحت میتونید با نخ محکم بدوزید و میتونید از خرازی ها این یراقلات رو تهیه کنید. همونطوری که گفتم اگر از این بند ها ندارید به راحتی میتونید بند خودتون ببافید، خیلی زیبا روی کار اجرا کنید. امیدوارم که این آموزش رو دوست داشته باشید. خیلی بافت زیبا و جذابیه و حتما نمونه کاراتون رو برای من بفرستید و یادتون نره که این کانال رو حتما سابسکرایب کنید.